تصور کنید در اوج تابستان هوای شهرتان غیر قابل تحمل می شود. دمایی که نفس کشیدن را سخت می کند، آسفالتی که پاهایتان را می سوزاند و حتی در شب خبری از خنکی نیست. اما تا به حال فکر کرده اید که چرا شهر شما اینقدر از اطرافش گرمتر است؟ چرا این گرما نه تنها انرژی شما را می گیرد بلکه به آرامی جان و سلامت شما را تهدید می کند؟ این یک توهم نیست، این یک واقعیت ترسناک است که نام آن جزیره گرمایی شهری است. و خبر بدتر این است که شاید شما عامل اصلی آن باشید. آماده اید این خطر پنهان را کشف کنید و بفهمید چگونه می توانیم شهرها را نجات دهیم. ادامه ویدیو را از دست ندهید. پدیده جزیره گرمایی شهری بیش از 1 قرن پیش ثبت شده است، اما تأثیر واقعی آن بر اقلیم و محیط شهری به ویژه در طول تابستان تنها در 3 دهه گذشته مورد توجه جدی محققان قرار گرفته است. شهرهای ما به دلیل فعالیت‌های بیوقفه مانند گرمایش و سرمایش ساختمان‌ها، حمل و نقل شهری، فعالیت‌های تجاری و صنعتی نسبت به مناطق روستایی اطراف خود انرژی بسیار بیشتری مصرف می‌کنند. این مصرف بالای انرژی به تشدید پدیده جزیره گرمایی شهری دامن می‌زند. از چه چیزی باعث می‌شود شهرها به گوره‌های حرارتی تبدیل شوند؟ عوامل متعددی در شکل‌گیری جزایر حرارتی شهری نقش دارند. مهمترین دلیل این افزایش دما جایگزینی پوشش‌های طبیعی زمین با سطوح غیرقابل نفوذ مانند جاده‌ها، کارخانه‌ها، ساختمان‌ها، بتون و آسفالت است. این مواد برخلاف پوشش گیاهی، جذب نور خورشید و ظرفیت حرارتی بیشتری دارند. به همین دلیل گرمای بیشتری را جذب کرده و نگه می‌دارند. علاوه بر این، هندسه پیچیده شهری مانند دره‌های عمودی باریک ساختمان‌ها باعث به دام افتادن تابش کوتاه موج خورشید در روز و کندی از دست دادن انرژی مادون قرمز در شب می شود. استحکاک افزایش یافته توسط سطح ناهموار شهری نیز جریان افقی هوا را کاهش می دهد و به نگه داشتن هوای گرم کمک می کند. فعالیت‌های مانند ترافیک شهری و کارخانه‌های صنعتی نیز به تولید گرما و آلودگی هوا کمک می‌کنند که خود می‌تواند منجر به نگه داشتن دود و آلاینده‌ها بر روی مناطق شهری شود. حالا به بخش نگران کننده ماجرا می‌رسیم. این جزایر گرمایی چه تأثیری بر زندگی ما دارند؟ 1. خطر جانی. مناطق شهری نسبت به مناطق روستایی آمار بالاتری در مرگ و میر ناشی از گرمازدگی دارند. این گرما می‌تواند دمای بدن را تا جایی افزایش دهد که سلامت عمومی را تهدید کند. 2. فاجعه زیست محیطی. افزایش مصرف انرژی برای سرمایش به معنای تولید بیشتر گازهای گلخانه‌ای و آلودگی هوا است. این آلودگی نه تنها به کیفیت هوا آسیب می‌رساند، بلکه می‌تواند باعث بیماری‌های مرتبط و افزایش مرگ و میر شود. 3. کاهش کیفیت زندگی. آسایش حرارتی در فضاهای باز شهری بسیار دشوارتر از داخل ساختمان‌ها است و کمتر به آن توجه شده است. این گرما فضاهای تفریحی و پارک‌ها را به محیط‌های غیرقابل استفاده تبدیل می‌کند و رفاه شهروندان را به خطر می‌اندازد. 4. اختلال در چرخه آب. سطوح نفوذناپذیر شهری باعث می‌شوند که آب باران به سرعت وارد کانال‌های آبریز شده و تبخیر را کاهش دهد، در حالی که انتقال حرارت محسوس را افزایش می‌دهد.
آیا امیدی هست؟ بله، قطعاً. محققان راهکارهای متعددی را برای کاهش اثرات جزیره گرمای شهری پیشنهاد کردند. این راهکارها در 4 خوشه اصلی طبقه بندی می شوند که می توانند به برنامه‌ریزان شهری در توسعه استراتژی‌های مؤثر و پایدار کمک کنند. 1. زیرساخت‌های سبز. این اصلی ترین و مؤثرترین راهکار است. 2. پوشش گیاهی و توسعه فضاهای سبز شهری. پوشش گیاهی نقش حیاتی بر شرایط اقلیمی شهر ایفا کرده و همبستگی منفی قابل توجهی با دما دارد. فضاهای سبز شهری می توانند دما را به طور قابل توجهی کاهش دهند. 3. بام‌های سبز و باغ‌های پشت بام. اینها نه تنها دمای سطح را کاهش می دهند، بلکه می توانند پایداری اکولوژیکی شهر را افزایش داده و در کنترل آلودگی و کاهش دمای جزیره شهری مؤثر باشند. 4. دیوارهای سبز. این سطوح عمودی سبز می توانند به عنوان عایق صوتی و حرارتی عمل کنند و به بهبود کیفیت ساختمان‌ها کمک می کنند. برخی معتقدند که می توانند تا 50% از انرژی گرمایی مورد نیاز ساختمان‌ها را کاهش دهند. 5. گذرگاه‌های چمنکاری شده و پارکینگ‌های سبز. اینها نیز با ایجاد سایه و خاصیت تعرق گیاهان در خنکسازی محیط اطراف مؤثرند. 6. مصالح ساختمانی بازتابنده و روسازی‌های خنک. 7. سقف‌های سرد و روشن با بازتابندگی بالا. این سقف‌ها کمتر انرژی خورشیدی را جذب می‌کنند و در نتیجه دمای سطوح را کاهش می‌دهند. سقف‌های روشن تأثیر گرمایی کمتری نسبت به سقف‌های تیره دارند. 8. روسازی‌های خنک. بهبود زیرساخت‌های شهری با استفاده از روسازی‌های خنک نیز از راهکارهای مهم است. 9. طراحی و برنامه‌ریزی شهری هوشمند. 10. تنظیم ارتفاع و فاصله ساختمان‌ها. رعایت فاصله و ارتفاع مناسب ساختمان‌ها نسبت به هم می‌تواند در کنترل انرژی تابشی خورشیدی و هدایت مناسب جریان باد مؤثر باشد. 11. استفاده از آبنماها و آبفشان‌ها. ایجاد رطوبت در فضا با استفاده از آبنماها و آبفشان‌ها به همراه برج‌های خنک کننده داخلی می‌تواند به خنکسازی کمک کند. 12. دالان‌های سرپوشیده و فضاهای نیمه باز. اینها با ایجاد سایه به کاهش حرارت کمک می‌کنند. 13. تهویه شهری و مسیرهای باد. طراحی بلوک‌های شهری در جهت تهویه و چیدمان ساختمان‌ها برای به حداقل رساندن جلوگیری از مسیر باد حیاتی است. 14. فناوری‌های نوین و سیاست‌گذاری. بهره‌گیری از فناوری‌های نوین برای کاهش اثرات گرمایش جهانی. این یک چالش بزرگ است، اما هر یک از ما می‌توانیم نقشی در کاهش این پدیده داشته باشیم. این مسئله یک موضوع پیچیده و وسیع است که در دهه‌های اخیر مورد توجه سازمان‌های مختلف قرار گرفته است. کیفیت حرارتی محیط زندگی شهری به یک موضوع مهم محلی تبدیل شده است که سلامت و سرزندگی شهروندان به شدت از آن متأثر است. این کار مهم با طراحی و برنامه‌ریزی‌های درست در مقیاس خرد و کلان صورت می‌گیرد. برای شهروندان، انتخاب مصالح ساختمانی با بازتاب بالا، کاشت بام سبز در ساختمان‌های مسکونی، استفاده از گیاهان پوششی و حمایت از طرح‌های توسعه فضای سبز در محله خود. برای معماران و برنامه‌ریزان شهری، استفاده از اصول طراحی پایدار، ادغام زیرساخت‌های سبز در پروژه‌ها، توجه به هندسه شهری و تهویه طبیعی. برای سیاستگزاران، تدوین قوانین و مقررات برای تشویق ساخت و سازهای سبز، تخصیص بودجه برای توسعه فضاهای سبز عمومی و مدیریت حمل و نقل شهری برای کاهش آلاینده‌ها.
جزیره گرمایی شهری یک تهدید واقعی است که سلامت و زندگی ما را تحت تأثیر قرار می‌دهد. اما با آگاهی، برنامه‌ریزی و اقدام جمعی می توانیم شهرهایمان را به مکانی خنک‌تر، سالمتر و پایدارتر تبدیل کنیم. انتخاب‌های کوچک ما مانند یک سقف روشن به جای تیره می تواند تفاوت بزرگی ایجاد کند. وقت آن رسیده که از خواب بیدار شویم و برای خنک‌سازی شهرمان دست به کار شویم. آینده شهرهای ما در دستان ماست. این ویدیو را با دوستان و خانواده خود به اشتراک بگذارید تا آگاهی از این خطر پنهان افزایش یابد و با هم برای ساختن آینده‌ای سبزتر و خنک‌تر قدم برداریم. همین امروز اقدام کنید. تشکر.